سلام دوستان، نسرین معیدنیا هستم، دکترای علوم و صنایع غذایی. اینجا کانال یوتیوب منه و توی این ویدیو میخوام راجع به یه موضوع خیلی مهمی باتون صحبت بکنم و اون هم اهمیت ویتامین K2 و لزوم مصرف و همراهیش با ویتامین D هست در موضوع پوکی استخوان. اگه موضوع براتون جالب و جذابه تا آخر ویدیو کنار من باشید. هممون میدونیم که کلسیم یکی از مهمترین عناصر تشکیل دهنده ساختمان استخوان ماست و ما باید به اندازه کافی کلسیم رو در رژیم غذایی روزانمون دریافت بکنیم. حالا فرض رو بر این میذاریم که ما کلسیم رو از بهترین منابع غذاییمون هم دریافت کردیم، اما اگر جذب این توی بدن ما به خوبی صورت نگیره، کارایی نمیتونه برای بدن ما داشته باشه. پس ما برای جذبش نیاز به ویتامین مهم D داریم. از اونجایی که ما عموماً مواجه هستیم با کمبود ویتامین D به خاطر اینکه اولا منابع غذایی غنی از ویتامین D رو کم داریم، دوما به واسطه زندگی توی اقلیم‌های مختلف زیاد در معرض نور شاید نباشیم، یا حتی به خاطر نوع پوشش یا شرایط نامناسب و آلودگی هوا به اندازه کافی ویتامین D در پوستمون تولید نشه، ما عموماً بهتره که حواسمون به دریافت ویتامین D از طریق مکمل باشه. باز فرض رو بر این میذاریم که ما به اندازه کافی ویتامین D رو هم از طریق مکمل دریافت کردیم، اما باز هم ماجرا اینجا تموم نمیشه. یه نکته مهم بهتون بگم، در بدن یک فرد سالم هست که این ویتامین D که از طریق مکمل دریافت کردیم میتونه در 2 مرحله فعال بشه و به فرم فعال مناسب خودش در بیاد که بتونه کارایی خوبی برای سلامت ما و من جمله این موضوع پوکی استخوان داشته باشه. ما باید در واقع عملکرد درست کبدی و کلیوی داشته باشیم که این اتفاق بیفته. میخوام بگم که حتی اگر ما دریافت مناسبی هم از نظر مقدار روی مکمل ویتامین D داشته باشیم، اما احتمالاً نارسایی کبدی یا کلیوی داشته باشیم، احتمال اینکه باز با کمبود ویتامین D مواجه بشیم خیلی زیاده. پس ما باز هم فرض رو بر این میذاریم که بدن سالمی داریم، به اندازه کافی کلسیم دریافت کردیم، به اندازه کافی ویتامین D هم از طریق مکمل دریافت کردیم و هیچ نارسایی هم نداریم. این ویتامین D دریافتیمون هم کاملا تبدیل شده به فرم فعالش. اینجاست که این ویتامین D فعال میتونه کمک بکنه به مقدار خیلی زیاد در جذب مناسب این کلسیم از روده ما و این کلسیم به خوبی وارد جریان خون ما میشه. اما باز هم داستان تموم نشده. کلسیم زیادی که وارد خون شده باید حتما مدیریت بشه و ما اگر اینجا یه مدیر مناسبی نداشته باشیم، این کلسیم نه تنها کارایی خوبی برای ما نداره که حتی در مواردی میتونه برای ما درد سرساز هم بشه. درد سرساز از این نظر که بره در جدار رگ‌های خونی ما رسوب بکنه و باعث گرفتگی احتمالی عروقمون حتی بشه، یا حتی در بافت‌های نرم بدنمون رسوب بکنه و اونجاها ایجاد مشکل بکنه. حالا این مدیر ما کیه اینجا؟ مدیر ما ویتامین K2. دوستان، ویتامین K2 رو با ویتامین K1 اشتباه نگیرید. ویتامین K1 همون ویتامین K1 که ما در عملکرد انعقاد خون در موردش صحبت میکنیم. ویتامین K1 و ویتامین K2 اصلا منابعشون هم با هم متفاوته. ما ویتامین K1 رو در منابع گیاهی داریم، مثل گیاهان برگ سبز که خب مهمترین منابع دریافت ویتامین K1 هستن. اما ویتامین K2 رو ما در منابع غذایی حیوانی داریم و همینطور در منابع غذایی تخمیری و البته به مقدار خیلی کمی هم در روده هامون با فعالیت میکروبیوم دستگاه گوارشمون میتونه تولید بشه.
بذارید بهتون بگم که این ویتامین کادو چی کار میکنه. این ویتامین کادو باعث میشه که اون کلسیومی که ما توی خونمون داریم و خوب جذب شده از روده و الان توی خون هست به اندازه کافی وارد استخوان‌هامون بشه و در استخوان‌هامون رسوب بکنه. از یه طرف دیگه باعث میشه که اون کلسیوم در بافت‌های نرممون رسوب نکنه، من جمله در دیواره رگ‌های خونیمون، که این خب خیلی برای ما مهمه. حالا برسیم به این که این ویتامین کادو رو که گفتیم در منابع غذایی حیوانی و تخمیری وجود دارن، مشخصا توی چه غذاهایی میتونیم پیداش بکنیم؟ توی جگر، توی زرده تخم مرغ و توی گوشت ما ویتامین کادو داریم، گرچه که مقدارش شاید زیاد نباشه. اما مهمترین منبع غذایی در واقع ویتامین کادو منابع غذایی تخمیری هستند و یکی از مهمترین غذاهای تخمیری توی دنیا هم از این نظر یه محصول غذایی هست که از تخمیر سویا به دست میاد و مختص ژاپنی هست. اسمش هم ناتوه. برای ما ناآشناست، اما از نظر ویتامین کای بالا و عالی که داره حتی یک سوپرفود هم تلقی میشه. اما خب ما که خب دسترسی به ناتو نداریم و یا اصلا نمیشناسیمش و مصرفی هم ازش نداریم، اما خب توی پنیرهای تخمیریمون، پنیرهایی که کهنن، پنیرهایی که در واقع دوره رسیدن دارن، ما بسته به نوع پنیر میتونیم مقدار خوبی از ویتامین کادو رو داشته باشیم. اما خب مگه ما چقدر در روز پنیر استفاده میکنیم؟ اینجاست که با توجه به این که ویتامین کادویی که در منابع غذایی تخمیری وجود داره از نظر کارایی بهتر از ویتامین کادویی هست که حتی ما توی زرده تخم مرغ و جگر و گوشت داریم، پس بهتره که ما توجه داشته باشیم به مصرف مکمل ویتامین کادو، چون مکمل های ویتامین کادو در واقع این اطمینان رو میتونن به ما بدن که ما به اندازه کافی دریافت کادو داشتیم و میتونه اون مدیریت کلسیوم در بدن ما به درستی اتفاق بیفته. این هم بهتون بگم که اون تفاوتی که گفتم بین کادو موجود در منابع غذایی تخمیری و زرده تخم مرغ و جگر و گوشت وجود داره در ساختمان این ویتامین های کادوه. در واقع ویتامین کادویی که ما در منابع غذایی تخمیری داریم از نظر ساختمانی یک زنجیره جانبی بلندتری در اسکلتشون دارن و در واقع مناکوئینون 7 تا 11 یا 13 از نظر اهمیت کارکرد برای ما مهمترن که ما اونها رو توی منابع غذایی تخمیری داریم. ولی خب توی منابع غذایی حیوانی همونطور که گفتم مثلا مثل زرده تخم مرغ، جگر یا گوشت، ما مناکوئینون عموماً 4 رو داریم که در بدن حیوانات از نوع K1 ساخته میشه، ولی نوع کادو از فعالیت میکروب های در واقع اون محصول تخمیریه که داره تولید میشه و این مناکوئینون شماره 7 کارایی خیلی خوبتری در بدن ما داره، از این نظر که نیمه عمر بالاتری در بدنمون داره و بیشتر توی بدنمون میمونه و ما با مقدار مصرف کمتری از اون میتونیم کارایی مناسبی ازش بگیریم، در صورتی که در مورد مناکوئینون شماره 4 در واقع این نیمه عمر پایین تره و ما باید مقادیر بیشتری از اون رو برای اون کارایی که مد نظرمون هست دریافت داشته باشیم. پس از این نظر هم توجه به نسبتی که بین ویتامین کادو و ویتامین D3 دریافتیمون هست میشه موضوع مهمی که باید بهش توجه داشته باشیم.
حالا برسیم به مکمل هایی که اینجا میبینید و من میخوام بهتون نشون بدم. این هر دو مکمل ویتامین D3 به اضافه کادو هست. یکی از اینها برند روسیه که من از اینجا گرفتم و یکیشون برند ایرانیه که از ایران گرفتم. البته تحت لیسانس تولید میشه در ایران. میخوام بگم که اینی که من از ایران گرفتم به مراتب بهتر از اینی هست که اینجا گرفتم، از دو نظر خیلی مهم. اولا اینکه نسبت ویتامین D3 و کادو در این خیلی متعادل تره. روی در واقع برچسبش، روی مشخصاتش نوشته که ویتامین کادوش 75 میکروگرم هست و ویتامین D3 هم 1000 آیوه، در صورتی که این مکمل ویتامین کادوش 50 میکروگرم هست و ویتامین D3 5000 آیو هست که خب این نشون میده که نسبت مناسبی بین کادو و D3 برقرار نیست. دوما این که این نوع ویتامین کادوش رو هم روی برچسبش مشخص کرده و میبینید که نوشته مناکوینون 7 و این برای ما خیلی مهمه، در صورتی که در این برند من هرچی که روی برچسبش رو خوندم اثری از نوع ویتامین کادو ندیدم، ولی خب این شفاف سازی این برند خیلی موضوع مهمی میتونه در نظر گرفته بشه. خب دوستان، نهایتا میتونیم اینطوری نتیجه گیری بکنیم که در کنار دریافت مناسب کلسیم، حواسمون به دریافت ویتامین D و ویتامین کادو باشه. اگر چنانچه مکملی داریم دریافت میکنیم، نسبت این دوتا ویتامین رو هم حتما بسنجیم، با نوع ویتامین کادو آشنایی داشته باشیم. البته شاید بعضی از دوستان ویتامین D با دوزهای بالاتری رو نیاز داشته باشن که دریافت بکنن، بنا به تجویز پزشکشون یا تشخیص متخصص تغذیه‌شون، که در این حالت باز متناسب با اون ویتامین D دریافتیشون باید به دریافت ویتامین کادوشون هم حتما اهمیت بدن، از جنبه کارایی که این ویتامین D میتونه توی موضوع پوکی استخوان براشون داشته باشه. امیدوارم که استفاده لازم رو از این اطلاعات برده باشید. ما در خصوص موضوع پوکی استخوان 2 لایو خیلی جالب هم داشتیم که لینکش رو در دیسکریپشن همین ویدیو براتون میذارم که میتونید از اطلاعات اون 2 لایو هم استفاده لازم رو ببرید. نظراتتون رو برام کامنت بکنید که حتما برام بسیار ارزشمنده و در چارچوب دانسته هام حتما سعی میکنم که پاسخگوشون باشم. تا یه ویدیوی دیگه مراقب سلامتیتون باشید.